دوانی بدش کن تا برن یا دوباره شکایت کن حرف ثابت نه گیر زارا اون رادی بیو زیگو بینندگان عزیز، همونطور که در جریان هستی بعد از اینکه جاسوسان شوهر سابق زهرا خانم دستگیر شدن، بالاخره زهرا خانم تونست یه نفس راحت بکشه و حالا قراره شروع کنه به ساختن کلبه تا اینکه قبل از اینکه فصل سرما و زمستون از راه برسه کلبهشو درست کنه. همونطور که در جریان هستی دیروز آذنا خانم من برده بودم پیش مادر آقای اپراتور و امروز با خودم آوردمش. یه جفت دمپایی هم براش خریدم که بوق میزنه و حسابی کیف کردی. عروسا که هم براش گرفتم، دوغم براشون آوردم. این چوبارم دوباره امروز براشون آوردم چون قراره یه آلونه کم درست کنن و بریم سراغ ادامه ویدیو. آدنا بیا تا بره. آدنا بیا. سلام. حالتون چطوره؟ سلام دخترم. خوبین؟ سلامت ایمان. یه جفت دمپایی هم امرو رو میسیمسیش بوق میزنن. آراد تو چطوری؟ باش کنم. آراد چطوری؟ ها مامانت خیلی قشنگه بود. این دو واصل کیسه‌ای. دوغم بسون. واصل دوش آقا پراتور آمسی. واقعا خیلی قشنگه. خیلی بهتر. ها خیلی قشنگ. والا هم رنگشون خیلی قشنگه، هم پوست و صورتی هم خیلی قشنگه. خیلی قشنگه. مبارکت. خوشگله. انشالله که به سلامتی بپوشیشون. آره صبح تا حالا هیچ خوشگله بیریم مامان. قشنگه. آدم مامان قشنگه بی؟ ها. آدنا قشنگه بی. آدنا مو یه جفت دمپایی سیمسیش بوق بزن. آدنا بوق بزن. وای چنان. دگه چه نکنی ماما اینو نه این نداری گم شد دستش اصلا دمپایی نیستونی. خب چه خبر؟ خدا رو شکر نگاه پسرامون گفت که خوش خود دوباره حالش زیاد مساعد نبی نترس بیا. هر روز مریض آقا پراتور؟ ها اصلا معلوم نیست مشکلی داره، هرچی دکتری ها فعلا داروش که خوره یه ذره بهتری بود ولی باز دوباره یه چند روز که دارو نخوره دوباره برگرده همون حالت قبلش. ممنون دست در نکن. او چند تا چوبم آوردم، یعنی با داشتن ما که بوهشون قراره یه کپری درست کنه ده با خودم آوردمش. باش مخزن اوچه دورین لباس همه چی نمیره با قشنگی شوری درسته؟ ده چاره نیست. یه بار پرو بو ده زیاد نیمه هر روز 2 تا 3 تا قانقمه با خوش بیاره ده ماشین آره بدبختی چه بیاره خدا مجبورم پیاده بره و بیا. پیاده خیلی اذیتی بود. سیمی هم مریضی بود. آدرنان هم فکر کنم مادر آقای اپراتور بو همون لباس. خب بعد حالا قضیه شو سابقه چوبی نه او جاسوسا که من اذیتی کردن پیامی آوردن نامه آوردن. ها همشون دستگیر رو بیان یا نه؟ خب خدا را شکر. حالا دا آزار و اذیت کمتره. خب خدا آدم بزرگ کنی ای کار انجامه همین بتکلین که یه پیلی سونن به خاطر پیل یا همه کار انجام میده. درست. خدا اصلا یه آدمی که آگاه بود دانا بود یا کار انجامه به خاطر حالا 5 تا من 10 تا بیا مثلا یه بلای سر یکی بوده. یعنی بچه بیاین یا هم گوشون زای با حرفی چی حالا به هر حال بازم خدای شده با پلیس. آراد من خوتیا من خوتیا بخوست حد نخی بخواستی؟ اون رو بخور نرم مادر آقای اپراتور گفت امروز اصلا نخوست.
تا این کنی مثلا بوم شد میشه رانه بتونی تا چه می هوا خونه چوبو دای لکنه دیم بیسی خیلی گرمه باش تو یعنی خواستم مشکل نه حالا هوا خیلی گرمه باید سخت کار شده یعنی دوار دوباره ما دوار چی؟ ها؟ چی ای خانم؟ چی؟ سلام اصلا ای خانم چیه زارا خانم؟ یه حرف درویه ای خانم میگو قبلا محسود دیمه نخواست ها ها حالا چه ربطی به ای خانم داره؟ ما عروسی کردیم خیلی سال داره یه ساله یعنی خیلی وقت با هم عروسی کردن یعنی خیلی وقت با هم عروسی کردن ما چه سیفه ها خیلی وقت عروسی کردیم خب بفرما بشین طوری نیست ولی گم یه سی قضیه اومه یه قضیه ده تموم شده یه این دوتا با هم عروسی کردن نه تموم شده نیست تا دیر نزدیک دنیا دید نه رسد کار آراد رسد کار دیگر نیست ما نه ایلی از آراد برای چه آتی ما اینه با برم چهار میری بازی کنی نه رای جدی محصول رفت زندان من خستش تمون چه تخان اون روز میاد زروقا نه حالم به بیا نه اسنو از دو چه شری داری چه درسه نارم قد درست میگه تیگویت نه محسود آنها تیگم محسود اجی مخه دونان زندانه دونان ما چه هر هفته بده کاری اینجوری دونه محسود کارش میشه بزن سری ماشین تو کلی میشم تا رفتم پس وقتی ایدمت ایچنه الان میدونم حرفش شده تا رفتم دادگاه و چی بگو محسود این دلیل زندانه بعد همون رو چه خود گفت نه محسود گو این حرف درویی چه اصلا اشاد بوردینه خیلی گفتیم بیچه من حرف نو حرف کویت باور کنم حرف منه باور محسود چند ما با ما زندان بیم با ما زنده چه توی بو حرف نه باور نکن حرف نه خب نه الان حالا به خاطر ماشین هم بده کار یا به خاطر هر چی دیگه خب به شاد ربطی نداره به قضیه محسود ربطی نداره میره منی دن زندانش به تو رب دار نمیدی قضیه هم خنوم راستیانه اگر راستم بویه باز هم مال زمان گذشته خیلی هم با هم نامزد شد خیلی ازدواج کردن بی کلاسه نه تا دین ایتونه بود دستی محسود ایتونه شده هنش رفت دار من هرچه نبودی که بابر افسرده بود بابر روانی بود ها ده مریض بود اون وقت خب مریض بیگه تیمارستان تقصیر من تیمارستان خب بابایش دکتر تا خوب ربط محسود داره لابد محسود هم اصلا آزاد بو ایران چه بو تر خوبش کنه نه محسود نه الان خب زندانه بود چی کلا نگم سی کاره چه مثلا آقا بیمه ما اجازه بسی گفتی خامران نشه عروسی فرار بود چه خدا حتما ناراضی بی بنده خدا خاصه ازدواج اجباری بو نخواست اتفاق بیفته گو بعدش هم دوباره طلاقی با هم بهتری بو خاصه هدا چی ایتونه طرفدار محسوده کنی بنده خود آزادش کنی بیاد خود من خوش زنده من نبینی من اصلا هم پیش قسط زمین نیتم با نیتم یک کلبه راست کنم عزیز مسونه که روم بابرم مدرسه من پیش کوی دارم که مسئول آزاد همین سعی دستی بداشی یا مرخصی آقای پراتور رفته فیشی جوست اینا و جروش من چه هنی تلس به مرخصی باید طرفداری شکلی خبر داشته خاله ما حوصله بحث حوصله زردان نه حوصله من سرتونم من باز خاصه برام دیت رفت روانی بیرم تیمارستان هیچ ربطی هم نداره من نیتر ناراحتی هم بششم و من هیچ من میگم تو این با محسوب بچشش میگم تو خب الان خیلی سنه بفهمی خانم مثلا من زنده پراتور فعلا دخالت نکن محسوب من زندان دیت هم مریض با باشته دکتر
میبرمش تا مسعود بیای بده برمش تيجي من بیمارستان روانی تی خچش خدا هم برنه ده مو دکتر علی خان خوش کنه نکنه دینش باش اپ پیجی شو بو مسعود هم زندان هیچ ربطی نداره و ایره بوی ربطی نداره من زندان هم بو ربطی نداره یعنی میرسی تو اون رو ما یه قضیه پشتش علی چی نمیرسی بیاری اگر ایسا مسعود نابی براتون آزادی که یا مسلمان نبی مسلمان نشناخت مسلمان نشناخت نیدش چی دیگه و اصلا مسعود اصلا نشناختم چی تیگی زیامار خیلی ساعت پیش نه خیلی من ترکی زیاد برداشتی و بدشتی حتی زفت نمیگیری خمسه زفت میشه زفت ما چند سال زفتش شدیم دیدی چند سال زفتش شدی خب الان در قضیه مسعود تموم کرده شما باید به فکر یه دکتری بونسی دید که بره خوبش خب خوبه خب خدا را شکر بهتر مسعود آسپاس هیچی هم و خوش نار آسپاس ناره من هیچ رفتی ناره باید خسارت بشی جره میسیم خسارت سنه خون ازدواج نکرده خب ازدواج نکرده که بخوام مریه به یا بخواد تاوان به خیلی پرو بی ولی برا من شکایت هم کردی تاییدت بی اصلا شکایت خب بی دلیل شکایت نکرد خب شکایت کن مشکل داره اصلا زهرا خانم به شکایت کنه سر چی خواه شکایت بجوری ما بخوام ما ببرسیم که مقصود بیاوردن بیشتر من حمایت میکنه و دیمه حالا سه که ایران یارم شده نه خیلی پرو بی ایران پرو بی نه ایگو اگر محسودی ستای ما بی ایسا زندهش طلا زندهش طلا بی دیرمش اومد به هیچی ناش خوش خب سه با من همیشه همه چی داشت ایتی باشه خیلی نه در بدر آواره نیست خود تو در بدرش شدی خود تو رفتی اینه شدی ما چه در بدری شدم بیاره هیچ رفتی ناره ایام بازم یایم نگو ایران زهرا خانم چقدر پروه دیتینی ایران میزونیم میتونم بخوام بزنم همین زنیم هیچی هم اصلا نیازی به دعوانی ولش کن تا بره نیازی به دعوانی من شکایت نکرد ول بره دنبال شکایتش نه زهرا خانم زهرا خانم ولش کن تا الان اگه اینه بزن صبر کن زهرا صبر کن اصلا نیازی به خشونت نیست تا الان اگه یه بزنید دوباره را شکایت کنه صبح با مامور یا دوباره یه قضیه دستید پیش یا ولش کن اصلا تو همین هیگیتی چه بل دنبال شکایتش من نمیگم شکایتی برا شکایت برا معنی خیلی برا شکایت محسود اون بسته خوش بدبخت گناه داره باشه من خب اصلا خب میام تو برا شکایت کن اگه ترسی محسود محکوم کنی باش محسود خامیس محکوم خب باش خوزینه شی سه تا راست که دای زفتش ولش کن زهرا میمونه بسی حتما خونه بیچو میمونه سی ولش کن حتما خونه بیچو میمونه سی ولش کن اصلا نیازی به خدا برا خانم برا همون دنبال شکایت باشه برا دنبال شکایتت فعلا باشه آراد آزینا هیچ محل اصلا منینه آقا تو بوزی کنن چه شد بوزی بیشی کنه خوشون اذیت کنه همین دستشویی هم خیلی مان اذیت کنه آقا ترا دستشویی خب باید درست نیستش تو اول باید کلبت درست کنی بعد بری سراغ دستشویی اصلا دستشویی واجب تره واجب تره ایتری هم درست کن خب پرده یه وقتی هزینه نوری است بلوچ و یه سنگی بسیمی اصلا خیلی اذیتی بون بچه حالا بلوچی خی سیمانی خی شینی خی سنگ خی سیفونی خی چای یکی باید بچینه اصلا دستشویی نجرفته بید؟ نه دستشویی نجرفتم دستشویی نجرفتم آقا مرادی یالا سلام آقای مرادی خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامتی خوبی سلامتی؟ چه خبر؟ چه کردی؟ کلمه چه کردی؟ چکار چه کردی؟ هیچ آقا مرادی فعلا تخته نسیمه هیچ دیگه لحظه نامده نام خوبه یا نه آقا تراتور خوبه رسیلش بکنه؟ سنگی محلیمو کزه
Ama gonduş. Yıkıya veriyor. Yıkıya kişiye veriyor. Ama her gün çözün duş. Kış egi ne? Duş egi ne? Yıkıya kişiye veriyor. Yıkıya veriyor. Taşa veriyor. احتمالاً چون حال زیاد خوب نبی Ha, hem yiye veriyor hem yiye veriyor. حالا طور تنظیمش که آقای مرادی خود هر طور دونی با همین سوال تنظیمش کن Gel. Bu iri kendi. یه ذره بیارشی برتر ها یکینا تنظیم کسیش Ne var iri kendi. Bu iri bakal kendi oldu. درست Aha o bakal. آه. Ulan doğru. اما کمک چه آقای مرادی؟ ما طور نبیل بیا کن خب شده دعوا آنده مجبور فعلا کنار بیم بنا ساش داری باش دعوا کن من دخواه وقت تو کمک چه تا ده با استفاده آقای برای شاید چویسی درست کنم و بیام کمکی داری قابل منه برداری بی زحمت؟ دست در نکنه آنجا کم کمی آماده با بسیار تا مرادی بخوای خورده کار کنی آماده بی بیای آقای مرا باید اگه پرشیده این نسی که میکنم خدایا شد بگن ده همینه ده وقتی هیچ مجبورم با همین شلت سر اینجا هم خدایا شد آن با نوشش بویه آراد پتو ستیرو نشستی آراد برو سر حسیر بشین برای ما بری سر هستی بشن فتوایی ما میشه لباسین امارت تری بیا برو کمک آقای مرادی زهرا خانم آقای مرادی طرف بیانسی؟ چه؟ نه ما آراد لباس ننمده به نظرم برو کمکش کن ندار بنده نه خواهی کمی یارشی برتر ده صافه الان با همین صافه. الان یارشی برتر طوری نی الان ده صافه. یه صافه که معنی که این اصول اصلی که ما اینه میبستن ماما بشینم ما رو تبدیل شد نیست الان اون میکنه آقای مرادی زیاد چی میخواه نه زیاد نه زیاد صدش نزد؟ نه خود سوبل اندازه شو یکی نی حالا اونو که بلندتر این نمیشد دومه نمیشه حالا بعدش اندازه چم زیاد داره اندازه شو یکی نی چه اینو برید بالا زیاد آقای مرادی نه زیاد نیست زیاد نه بتا او داره بیارم ویده اماده حالا با هدی برست آخر ساعت تا بزرم دار مواظب
شنبه تا میبرش نه با شنبه کنیم بودش رو تا درستش کنم را تا بلش یکی بو بارش درست سنگ بزرگی بود جلوش یه بود جلوش سگو یه وردا بود جلوش تکون نخ کو جلو همه جلوش ها ایرو آها نه içine binir sana bir fatı bir fatı içine binir حالا این آره تو ورزش ما تو verdi tavsiye ediyorum. باش ما ورزشی آره میادی بیا توی آی مراد دیگه بیا توی بخور برو تا برای توی بخوریم آد نتام بره آقای فرانسوی صبرم با ایست خیلی صافه سکو الان میشه از این سری کنم قشنگه فرانسوی میبندیم مثل حالا ها سیم بندیم و باید چی بینی زیر پا بلوک هست دستا بلوک میره بلوک دنی مرادی بیای چاکر بگم سی سر آقای مرادی خیلی کالاتیونه درست شد و میری دونه چطومه یا نه اونه؟ نه باید خوبینی ولی فرادی و این یکی نیست من اون آقای مرادی توبی یا چند روز پیش میری مرا چند نفر فرستاد من میره اذیت کرده تا پلیس دستش چه برده شد Yüz boşu. تا خدایا شما تفسه تا خدایا شد آقای پراتور زود اقدام شد به بردش نه چه فهمه دیسونه هدی آبی بالا سی کشکیلو هممون سی کشکیلو هممونه شده بود بعدش که دومیه آره بده آی مرادی بیا بالاتر بشین آقای مرادی بیای بالا بشین نه بعد جای نشستی برو سر خاکه دی با شیرو هم چهارمیه آقای پراتر هم پنجمی این سیمیل آدرینا ایدی بشین آدری اولیه بیایی آقای هستی آقای پراتور یک کاری بکن که این برو بالا. یه هستیه یه سی تو؟ پته همه یه قدی؟ همه آتاق زن خونه سکی داری با بخری ها؟ میگم خدا یک کاری که این برو بالا چونه چیزی ها؟ ما آسخه میخریمش نخریش خب همه شکرم بیا آقای پراتور تن بیا بخم باش مالا زهرا خانم دست دعا نکن نوش جونت خوشمزه بی واقعا ها؟ خوشمزه بی فقط حیف که کم بی نه خیلی بی هم نه تعداد مو زیاد بی آقای مرادی آقای مرادی بی می بیان آراد بی آدنا بی خود بی بالاخره ظرفه بریم شوری ما تمرین اینو بشور و دیدن که من آقای مرادی بیا کمکش من بخواه گناه سنش بالای ما آل نه تی بیارید راز بو بخواست ماما خوت یاده نه پولیت خیلی بود سلام علیکم ما تمرین ظرفه بشور دوباره میریم ها بدهش که حتی کارش داری؟ اون به کمکی خانم ساش داری؟ بلش که
ولش که نزنیش خب همه کلندم نستره آی برادی بگی ها؟ پاچای اومد ولش کن بکشمش اومد سیته ليش؟ اومد سیته ها اومد سیته اومد سیته ولش که ها داده اومد ولش سیته دوست داشتن و دیریم اومه کمکش خو تا هرچی دمون اینا این چردیه تا اصلا سری باب میکنه زمرانی من ربطی ها چه سلتی کنی یا نکنی اصلا سیتی مزامتی دارم گرمتی میگه اینا چی جلدی؟ چی جلدی؟ دونه یا شری باید که یه شری خوابی آبره یه شری درست کنه ازو شکایت کنی اومد برکرو ها اومد برکرو یا مسکرشی برادر اومه کمکش پمت خود گفتی این خانم گفتی ده اومه این باد اپراتور ازدواج کنی همه جاسه چورده چه جوابه خیلی باسل چرد برام خود سرابتی ازدواج داره من الان تو مثلا هر چه یای ایرو آقا این اپراتور شردیه چه اصلا دست مثلا هر چه یای تیخی باش ازدواج کنی اسم مرادی آقای مرادی اومه کمش مو بنده خدا به خاطری بچل اومه نه به خاطر زهرا دیگه چند روز از زمستونی بود سرمایه سرپناه ناره سایبون ناره یه نه سایبون شو تا همین الان امکان داره بارون بزنه مریض آبون اصلا نگه مریض آبون نگه هیچ آبون نگه هیچی ما همون رو بس آدم رو بس همین الان امکان داره بارون بزنه این بنده خدا یه سرپناهی نیخوان یه هم بارون نخنی جره این ما فعلا نخواهی موقت بود تا کل دونم بگم یعنی خواه کمش کنه چه قبل زمستون لاغر نه یه روزی خوش ترسی ما نه زنگ جایزه این نمش گفتیم به اختیار خوش اومد اصلا اومد سیته من نه هیچ نه زنگ زنگ نه هیچی اومد سیته دوست داشته دوست داشته اومد سیته بلوش که بل کارش انجام به مری خانم دوست داشت میخوایم اومد سیته جایی بجنم اومد سیته کار کنم سرپنانو به شپر دانسید اومد سیته دوست داشت نیخوام بیه دوست داشتی اصلا نیخوام بیه تو چه رفت رفت داری رن شکایت تکنم برو شکایت تا بران دوباره به من حل افتونی بلوش که علی گوچه مری حرف حسابت چنه حرف حسابت چنه نیگون سیتی اومد کمک کمشو کنه بیدو من باید اجازه بستونه بخواه برای کمکش بنده خدا خواهی یه ثوابی کنه یه کپری درست کنه سی بنده خدا پس بیام سیمان سوا کنم من زرشو خب تو خدا یه دست ساختمون دوری منش نشست یه دست چیخه؟ ساختمون هم نیرم اصلا ورده میخوام بچینیش ورده میخوام اصلا بچینیش ورده اصلا حالا به تا کارش انجام به؟ میخوام بچینه ورده میخوام بچینه الان با تیا به تا کارش انجام به نیتره نه نیدم بچینه اصلا ورده نیدم بچینه زهرا خوش اینه کنه و این ره حالا نیدم بچینه ده امروز اومه کمچش به تا کمچش کنه نه نیدمش ورده چیدان ده بده ورده چیدان ده بده چیدان ده بده هرچی چند نه میری آفان آره نید آقای مرادی هم کارش انجام به مثلا مشکل داره مشکل اصلا داره نید آقای مرادی کارش انجام آه یه برا کمچش بنده خواهد نه ایشی لماسی وزیری کنه زهرا جونو بگم سیچ اصلا ده فرصت نابی صحبت کنه او خانمه گوی؟ من نگو من سی مسعود بگم نه اصلا از کنیم دا ماش سنگینه ماش سنگین اومد را بالا را سمت بالا اونو پس بکن ده سو بالا؟ حاضر منمو ده چه میافتی داشته با بیل یا بیا زاده کشکی راست کنیم بیا ایرو ها میری رای آمیرونه میری آمیر ساده نشست بچه های زر بس نفتی راش بکن نمیخوام اصلا باش صحبت کنم
سادنا چیه سره که آقای مرادی خبر ادرامیش میخوای وای ساش نیا میری بلش کن چای جاری تو چای میری دو سوز همه این نه هیا بلای سری برا استاد چی کنیم هممون گیری نه نزنشه ولی خب بلش کن آقای پلاتو سنش بالای فشار هم داره اگه خدای نشه اتفاق سش رفت چی کنی خصوصا دوباره پا گیره زهرا هیچ هم پام پس چا داره خب صداش نیا اصلا بعید ایرو بو صداش نیا زهرا های مرادی بگی بیو زیبیو بگی زیبیو آقای مرادی بیا های خانجو بس ایرو میری نبض داره میری نبض میزنه ها نبض میزنه هیچیش نیست بخورد او یه چی بیا میکنم او بیا تا پاشم های مرادی بونجش که منه جواب نیه میری هی میری ورپا سب میری بلنده بو بلنده نه به درون خنیگو بده خیلی اینم ایشناس فقط حالا یه خورده او بهش طوری نیست یه خورده او بهش تا رادش کنیم بره تا اتفاق سش نمیست بریس یا دیت تو بریسا شی خب خدایا شو چه بریسا خواهی چه می او بخواد تو ناراحتی چه بریسا دیگه خوش ایزنی من خوب نه خواهی اینه بشناس وری برا اونتون وری برا تا آقای مرادی حالا بریس وری برا ایره حالت بدی بود ما هم هیچ کاری نیتونستی تا انجام بی خدادی من ما فرشین خدادی ایرو حالت بدی بود ما هم هیچ کاری نیتونستی تا انجام بی دکتر داری نیستی ها وری تا کمکت کنم برای هونتون وری دست بگیر بلندش که تا برسه برونش بریس آقای مرادی هم الان دیگه میاد هستی آقای مرادی الان رات چکنی میاد ها خواهی خوش ایزنه موش مرده اینی نخمش نفسونده آقای مرادی نه درست کنی یا بلش که بل برا زهرا تن دنبال درد سری هم تا می چند دنبالش برام نه یو حالش دوباره بعد نه انگاه خدا را شکر کمی دنبالش رفتم گم شاید دوباره حالش بده بود ولی انگاه را خداش طور نی خدا را شکر چیزش نبی الان دو تا سنگ ایرو هست زهرا سنگ ایرو هست سنگ سنگ بزرگتر بیاستش تو اینو بگی تا خمرم بیارم ها میره را مواظب بوزن بپا نه ای همجا من اوار
جابجاش کن جابجاش کن. صفرشیش باید بودن. من میرم صفرشیش باید بودن. نه ایره بیا میرم نه نمیدونم. میره داخل. آره خودش. سوال یکم اینه ولقی لاغره. نه ولقی با نه اصوبشو به زوره معلومه. ما محکم بندش. نه اینو مشکل نداره آی مرادی مال سوله سبکن یکی بنام وسط شو واسه چی؟ واسه اینو؟ حالا اسباین چه کنم بوم سرش و سیم با همون دوتانا دوباره سینی سینی بود سرش باسیم بندش سرش سیمی بندش. آه سیمی بندش یه بود چنو اشم بود. ها ها سیمی بندش. مواظب بزار آقای مرادی زیر اینه بالاه نه هم بلوکلگون که زیر پاته بلوکلگون که زیر پاته نگون یه وقت زاوزانه آبون بیفتی نه سعی که اون این چه سفت کنی از اون اینش از اون دمش بوان تو هرچی بیشتر بوانده بهتره نه بوان سه دومونی اول نه سعی کن از اون جلوش پیتش به اصلا انعطاف نداره نه واقعا خاطره استاب میشه فقط آموزش مادن آقا به خور رفت ها واقعا کیفی کنه عجب هوایی خیلی خنک آقای مراد هم بنده خدا اذیت رو میگم اذیت رو بی آقای مراد گوشمه زنگی خوره منزل بود آدم میری بویا الو الو چی نمیخوام نه اول مرادی بزنم توی سیندنی یا موچم یکی خود دستش میره معلومه خب اوچمی خب محکمه بلش برو سرام و یک بلند بشه نه با کلوف بر حالا اول او هم بوند بعد یاشتم میدونم اما بزنم تو اداره بود دیدم امکان داره نرسه فقط زحمت یه زرش بردید یا نه آراد انگار که خواهم با آقای مرادی برن نه مامان اجازه نیست آقای مرادی خیلی اینم برونه میری میری مادر بزرگ من میری رفت داشت نیم برای اروسیه آدم بینی حسابی بچه به خود ده رفت، ها؟ بریره. آقای پراتو و ایت اینی نوری این نکو
اما آدنان برم خوش که دوست دارم با آقای مرادی برم چیکار نه اویا بینیم شهر اول میبریش با ما رفتم کار ناری زارم خداحافظ